اگر فعلا بگوییم که ما چی تعداد آثار در موزیم ملی داریم، ما تصمیم گرفتیم که ما اسنادسازی آثار موزیم دوباره آغاز کنیم و ثبت دیتابیس موزیم بسازیم که خوشبختانه این پروسه آغاز شده و تا هنوز به طور کلی خلاصه نشده و ختم نشده. ما بیشتر از 50,000 قلم آثار تا فعلا ثبت در دیتابیس موزیم خود داریم و این روند ادامه داره. البته در اختتام ما گفته میتونیم که چی تعداد آثار فعلا در موزیم ملی موجود است. اسم من یحیی محب‌زاده است، عامل آرشیو آثار موزیم ملی افغانستان. موزیم ملی افغانستان تا سالهای 1992 و 95 در حدود 100,000 قلم آثار از ادوار مختلف و از حوزه‌های مختلف تاریخی افغانستان یا حوزه‌های باستانی افغانستان در موزیم ملی حفظ و نگهداری میشد. با تأسف که جنگ هایی که بین تنظیم ها صورت گرفت و جنگ در حومه کابل خصوصا در منطقه دالمان، بزرگترین آسیب در پیکر موزیم ملی افغانستان وارد میشه. حدود 70% آثار ما متاسفانه که به غارت برده میشه و قسما هم در داخل موزیم در اثر اصابت راکت ها و خونپاره هایی که در همون وقت پرتاب میشد متاسفانه که خسارمند میشه و آسیب میبینه. خب وزارت اطلاعات کلتور تلاش های بسیار زیاده کردند که چون افغانستان عضویت کنوانسیون های بین المللی داشتن و دارن که او کنوانسیون ها مجبور هستند تعهد دارند تا آثاری که از کشورها در اثر عوامل جنگ به سرخط میره دوباره باید با کشور میزبان یا اصلیش تسلیم داده شود که خوشبختانه این تلاش ما نتیجه داد و حدود بیشتر از 10,000 پارچه اثر ما خوشبختانه از کشورهای مختلف به دست آوردیم که تلاش های ادامه داره و تا ردیابی شود انشالله این روند ادامه داره و ما آرزو داریم که کشورهای مختلف فرهنگ دوست که با ما همکار هستند در این زمینه ما را یاری برسند. خوشبختانه شما شاهد امی تحول بودین که در افغانستان رونما شد و باز هم خوشبختی دری بود که موزیم ملی نه تنها از طرف مردم و یا بگوییم گروه هایی که در نظر داشتن مورد دستبرد قرار نگرفت و با حاکمیت امارت اسلامی خوشبختانه همه چیز موزیم محفوظ است و موزیم برای بیننده ها باز است. بازدید کننده ها امروزه میاد و بازدید کننده های ما بیشتر شده خوشبختانه، خصوصا معلمین و متعلمینی که در ایام درس خود من گروپوار از موزیم ملی دیدن میکنم.